अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आप देख सकते हैं कि ईरान में डूबने वाली कश्ती का एक खौफनाक मंज़र। چیکار کنیم؟ بگو به عقب، بگو به عقب. چیه اینا چیه؟ بوشاقه یه بگیره. ولش کن ولش کن. چاقو بیار آقا. چاقو بگیره. چاقو بیار. آقا سری چاقو. چاقو. یخچاله اون چیه؟ اون چیه؟ بیمه است؟ نه بیمه نیست هیچ کدوم؟ این ساک مال کیه؟ این ساک مال کیه؟ آب گرفته بود حاجی توی هوای خراب چه میایین حاجی؟ هوا خوب بودا. وزي الله شغل موجود يغشلني وشو يغشلني ثاني شيء يجي نشوفه